قاعده 31 چی است؟ میگه اقسام عبادات قلبی را بشناسیم. عبادات قلبی که است، اون پیشتر بر شما گفتیم که نیت است، توحید در نیت، توحید در محبت، توحید در خوف، توحید در تفکیر، توحید در امید، توحید در رجا، توحید در توکل. شاید بسیاری کسایی گپا را هیچ نشنیده باشه. شما شنیدین توحید در رجا حاجی صاحب؟ یک توحید را شنیدی؟ توحید در رجا شنیدی؟ توحید در رجا، توحید در نیت. این توحید است که بسیاری کسا حتی بسیاری کسا را گپ بزنن میگه اوه این چی گپاست، ما خیلی چی داره. این خود خلاصه و قدوری و در کنز یا خو نیست، و خو فقه اصغر است یا کلش کتابای فقه اکبر است. شرح عقیده طحاویه را بخوانین، علامه ابن ابی العز حنفی نوشته کرده، عقیده احناف در اونجا هست. شرح عقیده طحاویه، اصل عقیده احناف که است، عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در کدام کتاب است؟ شرح عقیده طحاویه. او را بخوان باز عقیده را خوب صحیح میفهمیم. خب